سلام، من اسامم و امروز با یه ویدیو آنباکسینگ دیگه همراه شما. توی این ویدیو می‌خوایم بپردازیم به یکی از جدیدترین و البته ارزان‌ترین دوربین‌های DSLR کانون EOS 4000D که امروز به دست من رسیده. می‌خوایم این دوربین رو با هم آنباکس بکنیم، ببینیم داخل جعبه‌اش چی وجود داره، به درد کیا می‌خوره و آیا گزینه خوبی برای خرید هست یا نه. همراه من باشید. میپردازیم به دوربین 4000D از برند کانون، دوربینی که توی سال 2018 عرضه شده همراه با یه لنز 1855 ورژن دوم. این لنز لرزشگیر هم داره. من این دوربین رو از سایت دیجیکالا تهیه کردم همراه با گارانتی 3 ساله از شرکت ایدئال. اوکی، ببینیم که روی جعبه‌اش چه مشخصاتی نوشته شده. با یه سنسور 18 مگاپیکسلی از نوع سیماس طرفیم، یه سنسور APS-C و عدد ایزویی که تا 6400 توی حالت عکاسی و ویدیو قابل افزایشه. رزولوشن فول HD برای تصویربرداری روی 24 و 30 فریم بر ثانیه. 3 فریم بر ثانیه عکاسی متوالیشه، یعنی به صورت را اگر بخواید عکاسی بکنید تا 3 فریم بر ثانیه این دوربین توانایی داره که همراهی بکنه با شما. چیپ وای فای درون این دوربین قرار داده شده، بنابراین میتونید به صورت وایرلس عکساتون رو روی تبلت و یا موبایلتون داشته باشید. اوکی، بریم جعبه رو آنباکس بکنیم، جعبه گشایی بکنیم. کارت گارانتی شرکت ایدئال و یه سری دفترچه. چه دفترچه قطوری هم هست، البته که به زبونهای مختلف. گول ظاهرش رو نباید بخوریم. کلاً 18 صفحه و در کمال تعجب زبون فارسی رو هم پشتیبانی میکنه. کابل شارژ رو داریم و البته بند دوربین رو که احساس میکنم نسبت به بقیه دوربین های کانون پهنای کمتری داره. شارژر دوربین رو داریم که 2 تا چراغ داره، حالت فول و شارژینگ رو نشون میده و البته باتری LPE 10 رو داریم که 860 میلی آمپر هم ظرفیت این باتریه. میرسیم به لنزی که همراه با این دوربین عرضه شده. اوکی، با یه لنز زوم طرفیم که فاصله کانونیش 1855 از نوع EFS، یعنی طراحی شده برای دوربین های با سنسور APS-C. توی دنیای فول فریم این فاصله کانونی معادل تقریبا یه چیزی هولوش 2988. بنابراین هم واید، هم نورماله و هم مدیوم تله. میتونید عکاسی طبیعت باش انجام بدید، میتونید عکاسی شهری باش انجام بدید و حتی پورتره. اینجا یه سری اطلاعات نوشته شده روی لنز که من میخوام بهتون بگم چی هن. اینجا یه دونه واژه ایمیج استابلایزر داریم، اشاره میکنه به لرزشگیری که داخل این لنز تعبیه شده. و واژه بعدی ماکرو، اشاره میکنه به کمترین فاصله که میتونید با این لنز روی سوژه فوکوس بکنید و این فاصله چیزی حدود 25 سانتی متره. 2 تا سویچ داریم اینجا برای خاموش و روشن کردن استابلایزر برای لرزشگیر این لنز و سویچ بعدی مربوط به حالت اتوفوکوس این لنز که میتونه روی حالت دستی و یا اتوماتیک قرار بگیره. کپ لنز رو برمی‌داریم. اینجا دوباره یه سری اطلاعات نوشته شده. مورد اول اشاره میکنه به عدد دیافراگم این لنز که 3.556. در نظر بگیرید که با تغییر دادن فاصله کانونی عدد دیافراگم هم تغییر میکنه و خب یه نقطه منفی محسوب میشه. از طرفی قطر لنز اینجا نوشته شده 58 میلیمتر. بنابراین میتونید که از فیلترهای با سایز 58 روی دهنه این لنز بهره بگیرید. پیشنهاد میکنم حتما یه فیلتر UV رو تهیه بکنید که هم عدسی لنزتون در امان بمونه و هم آسیب به سنسور دوربین وارد نشه. بعد از لنز میرسیم به بدنه‌ای که توی این جعبه قرار داده شده. من این جعبه رو میذارم کنار و البته پکیجینگی که بدنه توش قرار داده شده و خود بدنه 4000D. به طرز شگفت‌انگیز این بدنه سبکه به خاطر متریالی که خود بدنه داره و البته مانتی که کانون برای 4000D در نظر گرفته، یه مانت پلاستیکیه و طراحی شده برای لنزهای EFS. البته یه نقطه قرمز اینجا وجود داره که اشاره میکنه به حالتی که لنزهای EF روی این بدن سوار میشن. بنابراین همونطور که قبلتر بهتون گفتم میتونید از لنزهایی که برای دوربین‌های فول فریم طراحی شدن هم روی این بدنه بهره بگیرید. خب میرسیم به قسمت بالایی
این دوربین اینجا دیگه خبری از LCD دوم نیستش و تنها دایال مودهای مختلف وجود داره که خاموش روشن کردن دوربین هم بر عهده همین دایاله. چرخ دندر داریم، دکمه شاتر و البته هات شو برای نصب کردن فلش اکسترنال. خود فلش پاپاپی که روی این دوربین وجود داره به صورت پاپاپ نیست، یعنی دستی باید فلش رو بلند کنید و بخوابونید به حالت قبلی. سمت چپ بدنه هیچ چیزی وجود نداره و سمت راست ما 2 تا پورت داریم، پورت HDMI داریم و مینی USB. خبری از جک میکروفون و هدفون نیستش. نگاه کنید اگر میخواید کار حرفه‌ای تصویر انجام بدید که چه میدونم فید میکروفون توش بزنید و صدا رو به وسیله در واقع خروجی هدفون مانیتور بکنید، اون موقع پیشنهاد میکنم که به فکر بدنه‌های حرفه‌ای تر باشید. نامگذاری کنون رو هم دقت بکنید که اینجا با یه دوربین 4 رقمی طرفیم، 4000D. کلا سیستم نامگذاری کنون اینجوریه که هرچی عددا کوچیک‌تر دوربین حرفه‌ای‌تر. من اینجا یه دوربین 700D دارم که اگر نگاه بکنید نسبت به این دوربین یه پله حرفه‌ای‌تره. پورت هایی که داره پورت های کامل‌تریه، مثلا اینجا پورت میکروفون هم بهش اضافه شده یا LCD توش حالت چرخان داره. کلا بدنه حرفه‌ای‌تریه. یا حتی دوربین 80D رو دارم اینجا که باز اگر دقت بکنید عدد 2 رقمیه و نسبت به این 2 تا دوربین حرفه‌ای‌تریه. پورتاش خیلی کامل‌ترن. خیلی از بچه‌های حرفه‌ای رو میشناسم که دوربین اصلیشون 80Dه. و حتی اگه بخوایم یه پله جلوتر بریم دوربین 5D Mark IV رو دارم که پورتا دیگه کاملا کیفیت سنسور فول فریم، بدنه خیلی همچی قرص و جوندار و میگم دقت کنید نامگذاری کنون جوریه که هرچی عدد کوچیک‌تر دوربین حرفه‌ای‌تر. بعد از این دوربین 1DX رو داریم که باز از 5D هم حتی حرفه‌ای‌تره. خب ما اینجا یه سری دکمه داریم برای نویگیت کردن توی منوها و تغییر دادن نقطه فوکوس. یه سری دکمه هم اینجا داریم مثل پلی بک ویدیو یا عکسی که با این دوربین گرفته شده، دکمه منو و دکمه کیو که مخفف کویی که دسترسی سریع میده به تنظیمات اصلی دوربین. بالای اون یه دکمه داریم که 3 تا وظیفه مختلف داره: دلیت کردن عکس موقع بازبینی، تغییر دیافراگم و جبران نوردهی که بهش اکسپوژر کامپنسیشن هم میگن. بالاتر از اون دکمه رکورد رو داریم توی حالت مووی و لایو ویو رو داریم موقع عکاسی. این طرف هم دکمه زوم آوت و زوم این رو داریم که دکمه زوم این همزمان برای تغییر نقطه فوکوس هم استفاده میشه. دوربین رو که برمیگردونیم این قسمت جایگاه باتری رو داریم که از یه باتری E10 همونطور که بهتون گفتم میتونید استفاده بکنید همراه با جایگاه مموری SD که به صورت مشترک توی این قسمت قرار داده شده. خب بریم که تست بکنیم ببینیم که این دوربین چه کیفیت رو توی عکس و ویدیو به ما میده. خب میخوایم بپردازیم به عکسایی که با این دوربین عکاسی کردیم و اونا رو خیلی سریع ما هم بررسی بکنیم. نگاه میکنید توی این عکسی همچین چیزی بوده که بعد از ادیت میبینید که شادوها چقدر میتونه قابلیت ریکاوری داشته باشه توی این دوربین. میبینیم قابلیت ماکرو این دوربین رو با هم ببینیم که به چه ترتیبی عکس رو میبینید. همونطور که بهتون گفتم میتونید عکاسی پورت رو هم داشته باشین و جزئیات به خوبی توی این عکس مشخصه. این عکس با ایزو 100 انداخته شده و میبینید که از بابت نویز خیلی تر و تمیزه. میریم بالاتر، اینجا ایزومون 800 و فریم آخر که با ایزو 6400 عکاسی شده دیگه کامل نویزا رنگی هن. به نظرم دیگه اینجا نویز خیلی بیش از اندازه است. خب اینجا یه فریم دیگر داریم که با فاصله کانونی 55 میلیمتر و عدد دیافراگم 56 عکاسی شده. عمق میدان به وضوح توی این عکس قابل مشاهده است و خب بهتون یه ذهنیتی میده که چقدر میتونید با این لنز بک‌گراند بلورتری رو داشته باشید. یا توی این فریم که از یه شاخه درخت انداخته شده و بوکه ها رو میبینید که به چه ترتیبی توی این لنز تولید میشن. این عکس مثال خوبی برای اینه که ببینیم دیستورشن توی این لنز چقدر کنترل شده. مثل این مثال که توش خب میبینید تصویر خیلی خوب و درسته به خاطر نور کافی که به سنسور میرسه و عدد ایزویی که روی 100 تنظیم شده. به نظرم اگه یه نفر خلاقیت داشته باشه حتی میتونه با این دوربین یه فیلم کوتاه هم بسازه.
EOS 4000D با ویژگی‌هایی که داره من یاد دوربین نگاتیوم میندازه. یه دوربین با فوکوس 3 نقطه‌ای، عدد ایزویی که بستگی به فیلمی داره که توش لود میشه و البته عکسایی که نمیشه بازبینیشون کرد، ولی همچنان در طول تاریخ خیلی از عکسای خوبی که گرفته شدن به کمک همین دوربینای نگاتیو بوده. برای کسایی که میخوان به کمک خلاقیتشون عکاسی کنن فارغ از عددها و رقم‌ها و بازی‌های تکنولوژیک بی انتهاست، فکر می‌کنم 4000D کنون واقعا گزینه خوبی. به قول چیس جارویس، منتور عکاسی، بهترین دوربینی که توی کیف شماست. ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. بابت کامنت‌های هفته قبل ازتون تشکر می‌کنم و امیدوارم نظراتتون رو باز هم با هم به اشتراک بذارید تا هفته آینده ویدیویی با کیفیت بهتر و محتوای غنی‌تر براتون تولید بکنم. مرسی.